بخشاینده و مهربان و با عرض سلام بر شما بیننده های گرامی. شما بیننده برنامه 60 دقیقه سیاست و طور زنده از تلویزیون افغان نیوز هستید. حسن بن لادن آن شخص بود که 11 ستمبر را با وجود آورد و جهان را لرزان و هزاران تن را از زندگی محروم ساخت. جهت نابودی و جامعه جهانی 10 سال است که در افغانستان جنگ ادامه دارد و همچنان جامعه جهانی برای کشتن وی به افغانستان و پاکستان خیلی کارهایی را انجام دادند. در برنامه کنونی 60 دقیقه سیاست این موضوعات را به بحث میگیریم. مهمانانی که در این برنامه اشتراک نمودند: استاد فیض الله جلال، استاد پوهنتون کابل، غرزه خواخوژ نویسنده و نجیب الله یوسفی، عضو ائتلاف تغییر و امید با ما هستند. مهمانان گرامی، خوش آمدید به برنامه کنونی 60 دقیقه سیاست. استاد، میخوام که بپرسم، گفته می شود اسامه بن لادن در یک منطقه نظامی در اسلام آباد با خانواده خود یک جا تحت حمایت ISI زندگی می کرد. ISI پاکستان روی چی دلایل از اسامه بن لادن در اونجا حمایت می کردن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در جای شک و شبهه نیست که استخبارات پاکستان و ISI روابط بسیار حسنه و دوستانه با القاعده داشتن و خصوصا با شخص اسامه بن لادن. همان طوری که ایران روابط حسنه و دوستانه در مورد جهاد و برای موسی با رهبران تنظیم ها داشتن. اما چرا همیشه پنهان میکردن این روابط را؟ خب من نمیدونم که چون القاعده و رئیس القاعده در رئیس تی سی ها بود و اون توسط سازمان های استخباراتی امریکا، انگلستان و اسرائیل به صورت بسیار منظم تعقیب می شد. بنابراین اینا می خواستم که در یک نوع بیخبری نشان بتن و از آن آمره تغییر بتن که ما در خدمت القاعده قرار نداریم. القاعده یک جریان علاقه است. در حالی که این جریان در دوران جهاد با وجود آمد و بعد از آن با بسیاری از رهبرهای جهادی و با بسیاری از شخصیت‌های بانفوذ در نظام اینا رابطه داشتن، رابطه تنگاتن و اگر چیزی هم ظاهرن از القاعده با بدیات میکردن، اما تفکر، اندیشه و آرمان القاعده و اسامه بن لادن اینا بسیار زیاد استقبال میکردن. و حالا که اسامه بن لادن از سوی نیروهای ویژه ایالات متحده امریکا کشته شده، چی فکر میکنین؟ ISI یا پاکستان ممکن بود؟ اسامه یک شخص بود، اما القاعده یک جریان است، یک جریان بین المللی است و از کشورهای مختلفی اسلامی، حتی بعضی اشخاص از بعضی کشورهای غیر اسلامی هم مشهیدون که جزی القاعده هستن و با اینا همکاری دادن. ما فکر میکنم که بسیار زود خواهد بود که ما فکر کنیم که با از بین رفتن اسامه تمام جریان دگرگون شد و دیگر هیچ چیزی دیگر در میدان باقی نمانده. ما باور دارم که مرگ اسامه اثرات بسیار ناگوار در جریان القاعده گذاشت، اما به هیچ وجه پروسه مبارزه از اونها و حرکات و فعالیت های از اونها با مشکل مواجه نخواهد کرد. به نظر که امکان دارد که مثل القاعده، مثل اسامه بن لادن، صدها نفر دیگر در اون جریان وجود داشته باشد که این اداره و رهبری القاعده را اونو بکنند. آیا اعتماده که اسامه بن لادن در کشورهایی که حمایت میکردن سازمان القاعده را، یعنی از اعتماد خاص برخوردار بود اسامه بن لادن، آیا اشخاص دیگری هستن مانند او؟ ببینید، اول همی ریشه‌یابی کنیم که چرا القاعده به وجود آمد. عواملش واضح هست. تا زمانی که او عوامل وجود داره، چی در کشورهای اسلامی چی در بعضی کشورهای دیگر، ما فکر میکنیم که این جریان مبارزش با کندی مواجه نمیشود. این جریان به اون خط خود، به اون فکر خود ادامه میابه و کشورهای هم که یا افرادی یا اعضابی که از این جریان حمایه میکنن، ما فکر میکنم یک تاثیر میگذاره سر روانشان، اما این یک گپ موقتی است. اینا از حمایه جریان القاعده دست نمیکشن و این جریان وجود داره و این با مبارزه خود ادامه میده. سپاسگزاریم. جناب خواخوژ صاحب، شما چی فکر میکنین؟ عملیات ویژه نظامی امریکا در پاکستان در نزدیکی اسلام آباد، جایی که اسامه بن لادن وجود داشت، اونجا انجام شد و در نتیجه اسامه بن لادن از بین رفت.
حال شما این عملیات ها و از بین رفتن اسامه بن لادن را چگونه ارزیابی میکنید؟ بنام خداوند بزرگ، ما فکر میکنم کمه که باقب بریم در سالهای جنگ سرد، وقتی که اتحاد شوروی سابق در جهان مقابله داشت با امریکا و در افغانستان هم جنگ شدید جریان داشت، و اسامه بن لادن که یک به اصطلاح منچه شاهزاده گفتن میتونه به خاطر که یک بچه یک سرمایه‌دارای بزرگی که به نام محمد بن ایواز بن لادن از آل یمن که در سعودی زندگی میکرد و این جوان تحصیلات خودم تحصیلات عالی داشت، لسانس خود در انجینیری گرفته بود از پانتون ملک عبدالعزیز در ریاض، ای را به ایسی یک فیگور قرار دادن در عقب ازی هم ایالات متحده امریکا و هم علاقات جوامع عربی قرار داشتن، سرمایه دارای عرب پولی که از طریق عربا جمع شد به دسترس ازی قرار می دادن، ای را به پیشاور آوردن و به نام مکتب الخدمات یک مکتب یک اداره جور کردن به نام ای که امداد می رسانه به مردم و در جهاد به مجاهدین کمک می کنه. و در وقت هم سازمان CIA و دیگه سازمان ها هم از این حمایت میکردن و در پاریس سازمان استخباراتی پاکستان هم به او زمینه کار و فعالیت هم مساعد ساخته بود و همکاری با او میکردن و اسامه توانست که زودتر این فرصت در بین مردم افغانستان جای پیدا کنه و یک تعداد جوانای عرب که عقیدمند بودن به جهاد علیه کفر و را از کشورهای مختلف عرب جمع‌آوری کرد و در اونجا یک تشکل داد که بعداً در سال 1984 این به تاسیس القاعده بزد و در این القاعده تنها اسامه نبود، کسایی که از او کده قوی تر بودن، اسامه یک جوان سرمایه دار بود، اما کسایی که مکتبی تر بودن مثل ایمان الزوائری که رهبر اخوان مسلمین در مصر بوده و بعداً در علی حکومت های مصر قرار گرفت و بعد مخفی شده باز در افغانستان سر کشید، در پاکستان سر کشید و در جهاد افغانستان قرار گرفت، و هم سیف العادل رئیس استخبارات مصر که او در قتل انور سادات رئیس جمهور فقید مصر هم دست داشت، او آدم در رأس استخبارات و فعالیت های نظامی القاعده قرار گرفت و دیگه شخصیت های مختلف کشورهای مختلف که با کشورهایش مخالف شده بود یا همدان آمده بودن در اینجا و هم در با اسامه همراه شدن. سازمان استخباراتی سازمان القاعده به شکل جور شد که یک تعداد از جوانای فدایی یا به نام ای که ما میخواهیم که جنت بده چه اهداف را در اون زمان بعد از اینکه شما به نام از اینکه ما نه ما در این خبر شما صحبت شما به نام از اینکه ما میایم در اینجا جنت به دست میاریم آمدن، اهداف از او اهداف دورنما داشتن، نه نزدیک صرف جهاد نبود بلکه تشکل یک سازمانی که در تمام دنیا ریشه یابی کنه، ریشه پیدا کنه و در پاریس در خود افغانستان هم به شکل شود که بعداً ما شما دیدیم که در سالهای بعدیش بعد از ظهور طالبا علنی شدن و آمدن، و قبل از ظهور طالبا وقتی که در سال 1984 گفتیم که اسامه آمد و فعالیت میکرد، بعداً دوباره رفت به سودان، یک مدت در سودان بود، با اونجا اختلاف پیدا کرد و آمد، بعداً توسط تیاره آریانا افغان هوایی شرکت که در وقت استاد ربانی در رأس حکومت افغانستان قرار داشت و تیاره را از کابل روان کردن، از جلال آباد انتقال شدن که در این تیاره گفته میشه که جنرال امید گل رئیس استخبارات قبلی پاکستان یا ISI و یک تعداد از شخصیت های افغانی هم در اونجا میماندار بودن در این تیاره که رفتن و اسامه را با فامیل و اعضای رهبریشان آوردن به جلال آباد و در ولسوالی خوگیانی ولایت ننگرهار در یک باغ به نام باغ ممله اونجا جابجایشان ساختن تا آمدن طالبا. وقتی که طالبا قدرت از کابل گرفتن، در افغانستان گرفتن و کابل فتح کردن، بعد از چند ماه بعدش اسامه با فامیلش از جلال آباد توسط موترهای فلانکوچ و موترهای عادی انتقال شدن به کابل و از کابل توسط تیاره آریالا انتقال شدن به قندهار و در قندهار نزدیک فرقه 15 قندهار نقطه که به نام کماندو یاد میشد در اونجا همون قرارگاه قطعه کماندو برازیا داده شد و اونجا یا
قرارگاه جور کردن و مراکز خود جور کردن، تعمیرها و ساختمانها و فامیل خود جابجا کردن و در پالیش فرقه 7 ریشخور کابل در کابل و فرقه 25 خوست در ولایت خوست به دسترس از یا قرار داده شد که و مراکز ترنینگ فعالیت های القاعده شود. و بعد از او تنها عربانی بلکه مخالفین دیگر کشورها که با نظام های خود مخالف بودن، مجاهدین تاجک، مجاهدین ازبک تحت رهبری جمع منگانی و دیگر مجاهدین از ترکیه، از کشورهای دیگه، از خود پاکستان، دو گروپ کسایی که مخالف بودن با همی گروپ های تنظیم هایی که در پاکستان قرار داشت با واقعتا تنگراوتر بودن، انصار المجاهدین و سیف المجاهدین، یا هم به افغانستان آمدن به نام سیف الله اختر رهبری میکرد و آمدن با یا همراه شدن و یک علقه بسیار کلان در منطقه جور شد که در او از غرب آسیای میانه و افغانستان و کشور هند و پاکستان و ترکیه و مناطق دیگه و از کشورهای عربی آمدن، حتی یک تعداد مسلمانای کشورهای اروپایی و آمریکایی که مسلمان بودن و هم آمدن در اینجا در این قرارگاه قرار گرفتن و تشکل از یا باعث ازی شد که اینجا تربیه ترنینگ های تروریستی شروع شود و آغاز به این شد که باید ما با مقابل کشورهای غربی در خود مراکزشان عملیات اجرا کنیم، مثلا عملیات های انفجاری، وقت انفجاری کم بود، انفجاری معلات مختلف کشورهای اروپایی و حتی در آسیای جنوبی شروع کردن و اوسما در افغانستان به حیث یک امیر قرار گرفت و تمام این فعالیت رهبری میکرد و در پاکستان در شرایط فعلی من نقطه رو باید همون در آغاز گفتم میشه در زمان طالبان ملا محمد عمر روابط چندان نداشت، بعض از این که اسامه بن لادن میخواید که تمویل بکنه طالبان را در افغانستان از نگاه مادی تا این که در مقابل جبهه مقاومت افغانستان بجنگن، بعد از اون طالبان علاقمندی پیدا میکنن با اسامه بن لادن. حالا چی فکر میکنین؟ یگانه اهداف مشخصی که اسامه بن لادن داشت در افغانستان چی بود؟ اینجا یک دو نقطه بسیار جالب گفتیم. واقعا طالبان از در وقتی که انتقال اوساما و گروپش به کابل میشد مخالف بودن، اما توسط فشار بیرونی که حتی شاید پاکستانی هم در این رول داشته باشن، شاید غربی هم رول داشته باشن، گفته نمیتونم، توسط فشارات بیرونی یا انتقال شدن به کابل و از اینجا به قندار رفتن و پولی که مصارف که میگفتن اون وقت که اوازا و افواهات که بود که 40 میلیون دلار نقده با اوساما موجود است و اینو میخواد در جنگ با افغانستان مصرف کنه، زیادتر نبود. یعنی وقت آواید طالبا و مصارفی که از کشورهای عربی برای طالبا داده می شد از این قدر چندین برابر بود. یک نقطه دومی بود که ما یک چیز ببینیم که خود فامیل بن لادن در امیال هم در سرمایه گذاری های بین المللی با بسیار شخصیت های بزرگ جهانی شریک هستند. مثلا در شرکتی که آقای احمد بن لادن که حال فعلا هم در سعودی دوستایی که به سعودی رفته باشند، هر دو عرب شریف امیال هم در تحت اداره مستقیم شرکت بن لادن است که برادر اسامه است و او در پالی که در سعودی با بعض شاهزاده های مشهور شریک هستند، با در مثلا با حریری، رفیق حریری شریک بودن، با صدر اعظم لبنان و همچنان با پدر بوش، یعنی بوش اول هم در یک شرکت شریک بودن، یعنی شرکت ازیا با سطح بین المللی مشترکاتی کلان دارن. یک نقطه را به عرض معذرت باید عرض کنم که این نقطه ایست که در تمام جریان که دیروز واقع شده گفته میشه که این مستقیم شده، اما به اساس مطبوعاتی که در بی بی سی فعلا نشر شده و شاهدای عینی میگن، اول نیروهای امنیتی پاکستان، یعنی نیروهای پاکستان پاکستان میخواست که اسامه بن لادن از مرگ نجات بده. ما فکر میکنم ایتر فعلا ایتر بررسی میشه که یا آمدن گفتن چراغا را گل کنین مردم، اما قسم در رسانه های عربی فاش کردن گفتن که آیسا یا پاکستان